ضرب‌المثل مقال‌های اندونزی. درختی بنان در یک سال 2 بار میوه نمی‌دهد. درختی کلان هم از آفتاب و هم از باران پناهگاه است. ظاهر را دیگر کردن ممکن است، اما خصلت را به گور میبرند. مویهای همه‌مان سیاهند، اما دلهایمان گوناگون. زاغ را اگر با گلاب شویند هم سفید نمی شود. شعله را که حالا علنگه نگرفته است خاموش کن. جایی که عقاب نیست بوم عقاب است. جایی که گلها شکفته اند زنبورها زیادند. حتی الماس را نیز می سایند. مرغ وحشی را با کاسه زرین هم خوراک دهی باز به بیشه می رود. باران قطره خرد است، اما رطوبتش زیاد. اگر آب دریا آرام باشد گمان مکن که در آن تمساح نیست. اگر کار آمد نکند در خشکی هم غرق می شوی. قاشق کلان بی خوراک کس را سیر نمی کند. سگ در کوچه خودش شیر است. اگر سوزن گذشت رشته هم می گذرد. هر یک قورباغه باطلاق خود را تعریف می کند. کسی تندی را حس می کند که زنجبیل خورده باشد. آب به کجایی که جاری شود ماهی هم به آن سوی شتاب می کند.